ببین من خیلی مبتدی‌ام. چند تا دست ساده و کاربردی میخوام یاد بگیرم که تو همه آهنگا بتونم استفاده کنم. تو پارتیا، تو عروسی، تو مهمونی راحت بتونم باشون برقصم و راحت هم بتونم یادشون بگیرم. این ویدیو برای توه. توی این ویدیو قراره که فیگور دست یاد بگیریم. خوش اومدید به سومین هفته، سومین ویدیو از 8 ویدیوی رقص از پایه. چه آقا، چه خانم، چه بچه، این ویدیو مناسبته. میتونی نگاه کنی، یاد بگیری و استفاده کنی. بریم که شروع کنیم. ما توی ویدیو قبلیمون 6 تا حرکت پا یاد گرفتیم. البته توی ویدیو اولمونم خالی از لطف نماند کلی حرکات دستی که به صورت خیلی پایه و بداهه میتونیم انجام بدیم رو هم یاد گرفتیم که حتما توصیه میکنم اگه این اولین ویدیویی که دارید از این سری 8 ویدیو میبینید حتما برید بچه اون ویدیو رو هم نگاه کنید چون اون اصل و پایه و اساس ماست. حرکات خیلی نازی که طرفدارم زیاد داره، دستیه که تو دوست داری توش اشوه رو هم نشون بدی. اگه یادتون باشه گفته بودم که به چه حالتی سر و صورت باشه. حالا فکر کنید یه دستم بهش اضافه بشه. میگم آقایون چه ورژنی انجام بدن، خانم‌ها چه ورژنی انجام بدن. پاها رو که الان خانم‌ها و آقا فرقی نداره، همه رو میتونن راحت انجام بدن. حرکت اولمون همونطور که حرکت دست رو یاد گرفته بودید، قراره که این دست بیاد دور سر من یه چرخش داشته باشه، روی دستم سمت صورتمه و بیاد از زیر چونه رد بشه و کف دستم مثل آینه سمت من باشه و من نگاش کنم و وقتی کف دستم برگشت به سمت دیگه منم صورتم رو ازش برگردونم. پس مرحله به مرحله حرکتم چجوری شد؟ یه نکته که باید دقت کنید اینه که موقعی که حرکات دست رو انجام میدید سعی کنید که زاویه 90 درجه رو رعایت بکنید. این خیلی مهمه. یا وقتی دست رو اینجوری نگه داری زاویه رو رعایت کنید. وقتی میارید جلو زاویه رو رعایت کنید. نذارید آرنجتون بیفته. نذارید دستتون کیپ بدنتون بشه. بذارید اگر کسی 4 جهت نشسته مثل همیشه میگم حرکت شما رو واضح بتونه ببینه. اوایل خسته میشید، اوایل کتفتون میفته، میگید او چجوری اینقدر بالا نگه دارم، ولی به مرور تقویت میشه و من بهتون قول میدم ویدیوهایی براتون بذارم که برای تقویت قسمت‌های مختلف بدنتون توی رقصیدن هم مفید باشه اگر انجامشون بدید. خب حالا این حرکت رو چیکار میکنم؟ دستم رو از پهلو میارم بالا و میشکنم. ببینید انگشتام رو بستم، آرنجم برمیگرده میاد سمت صورتم، یه قاب درست میکنه، روی دستم منو نوازش میده و میره نگاش میکنم و وقتی برگشت منم رومو ازش برمیگردونم. پس اینجوری نیست، شل این کار رو انجام نمیدم. بریم چند بار اینجا با هم دیگه نگاه بکنیم. حالا من همه حرکاتی رو که دارم میرم اینجا سعی میکنم با پای سوزنی انجامش بدم. سوزنی رو تو ویدیو دوم که از اینجا میتونید کلیک کنید یاد گرفتید. حالا شما همین حرکتی که یاد گرفتید، همه حرکات دستی که یاد گرفتید رو میتونید قرینه هم انجام بدید، دو دستی هم انجامشون بدید. کنم دوتایی اینجوری برم باز کنم و برگردونم، میام 1 و 2 3 و 4 تکرار حرکت رو بالا ببرم، فقط اینجا دستا بره و بیاد، باز شه و بسته شه. میبینید اینجوری میتونم تنوعم بدم به حرکتم. حالا آقایون میگم من این حرکت رو چجوری انجام بدم. حرکت که میاد میتونید با یه حالت سر رو به پایینی برید و بعد دست رو این کار کنید. وقتی دارید هول میدید کتف رو بندازید بالا. 1 و 2 3 و 4 5 و 6 7 و 8. ویدیویی که حالتهای مختلف کتف و سر و صورت هم باشه رو قراره براتون بذارم. یه بار دیگه هم حالت مردونه رو با هم دیگه بریم. آخر ویدیو هم همونطور که میدونید سعی میکنم با یه موزیک برقصم که حرکات رو داخلش پیاده کنم. خب بریم سراغ حرکت دوم. حرکت بعدیمون اینه که من از رو ساعت 6 تا 12 دستم رو میبرم رو به بالا، به 12 که رسید یه چرخش دارم. حالا چرا میگم 6 تا 12؟ ببینید ما موقعی که میرقصیم یه نقطه صفر داره بدنمون، یه نقطه 100 داره.
صفر کجاست؟ صفر جاییه که دستای من به همدیگه میرسن تو مرکز ثقل بدنم. دستا رو وقتی کاملا میارم بالای سرم و یکم عقب‌تر که سنگینی دستام رو کتفم بیفته، میشه نقطه صد من. به خاطر همین شما وقتی حرکتی انجام میدید که قراره بیاد بالای سر، قشنگ دست رو بکشید بذارید بیاد بالای سر و از پهلو و این ور اون ور دستتون جلوی صورتتون رو نگیره، مگه اینکه به امن بخواید دستتون رو بیارید جلوی صورتتون. حرکت با هم انجام بدیم. دقت کنید همون حرکتی که یاد گرفته بودید، دستا وقتی میره بالا انگشتا رو به پایین، دست وقتی میاد پایین انگشتا رو به بالا، و وقتی به 6 میرسه سری مسیر رو عوض میکنم و میارم بالا. بالای سر یه چرخش مچ دارم، چرخش مچم هم چرخش خارجیه، میارم بالا چرخش خارجی و میارم پایین، دوباره میارم بالا چرخش خارجی و دوباره میارم پایین. اینم از حرکت دوم. چیکار کنم این حرکت رو خوب تو ذهنم بمونه؟ حداقل 8 الی 32 بار تکرارش بکنید و هر سری هم تکرار میکنید قشنگ به بدنتون دقت کنید جلوی آینه که آیا دارم تو مسیر درست میرم، آیا طبق چیزی که شنیدم دارم اجراش میکنم یا نه. بریم سراغ فیگور سوم. بیشتر به درد خانوما میخوره چون خانوما اکثرا لباس بلند میپوشن، دامن کلوش دارن، اینجوریه که بتونن از لباسشون هم استفاده کنن موقع رقصیدن. بهش میگیم دست دامن. شما با یه دست دامن رو میگیری و به سمت جلو عقب هدایتش میکنی و یا بدون اینکه دامن رو داشته باشی میتونی با دستت هم حرکت رو انجام بدی. حالا آقایون هم میتونن همین کار رو انجام بدن، رو به جلو و رو به عقب، که من حالتهاش رو بهتون نشون میدم. ببینیم دست دامن این شکلیه که من دستام رو تصور کنید به سمت ساعت 3 و 9 اول باز میکنم، خیلی مهمه. انگشتا رو به پایین با روی دست باز میکنم و بعد که میخوام ببندم با کف دست که میبندم یه دستم میاد جلو روی ساعت 12، یه دستم میره عقب رو ساعت 6 و اونجاست که مچ دستم میشکنه سمت خودم دقیقا روی اون ساعت. موقعی که برمیگردم با روی دست اتوماتیک برمیگردم و برگشتنی جای دست رو عوض میشه و کف دست رو انجام میدم و میرم. میبینید؟ حالا اینو پشت سر هم میریم با پای سوزنی. میگم 1 و 2 3 و 4 5 و 6 7 و 8. حالا تصور کن دامن تنم باشه چه شکلی میشه. دامن بیاد لطفا. معجزه کردم. حالا دارم با دامن میرقصمش. دقت کنید 1 و 2 3 و 4 5 و 6 7 و 8. باهاش میچرخم، دامنو باز میکنم و باهاش چرخش دارم. کلا حرکت خیلی نازیه به نظر من. خب عالی، بریم سراغ حرکت آخر. توی مهمونی‌ها و مراسم‌ها شما خیلی هیجان دارید، اکثرا دستا رو به بالاست دیگه. بجای که همش دستا رو به بالا باشه و یه حالت برف پاک کن داشته باشه، شما میتونید اینجا یه حالت مچ خوشگل به دستتون بدید. چیکار میکنم؟ دستم موقع حرکت که میاد انگشتام رو به بیرونه، 1. موقعی که برگشت 2. دوباره کف دستم رو به داخل، انگشتام رو به سمت دیگه است. پس کف دست اینجا رو به سقف، کف دست رو به پایین، کف دست رو به سقف، کف دست رو به پایین. حالا تصور کنید دستم بالای سرم هی کف دست بره و بیاد. چقدر حرکت قشنگ دیده میشه. اول تک دست میریم، بعد 2 دست میریم. این اسمش رو خیلی ساده برای خودت بذاری برف پاک کن، چون که اصول اولیه‌اش حالت برف پاک کنی داره. اینجوریه که من دستم ثابت بالاست و از آرنج حرکت میکنه بیشتر، دستم به چپ و راست حرکت داره. اگه بخوام عمق حرکتم بیشتر بشه، حالا بخوام خوشگل‌ترم بشه، میام یه مچم بهش اضافه میکنم. دقت بکنید رو به خودم که دستم میاد تا سرم رو رد کنه، انگشتام رو به بالا، کف دستم رو به پهلوه و موقعی که داره برمیگرده کف دستم رو به خودمه. حالا اگه بخوام خیلی دامنه مچو بیشتر بکنم،
خب اون موقع خیلی بیشتر میشکنم، ولی میتونم کمترم حتی بشکنمش. این میتونه یه جا دست به کمر باشه، اونجایی که دوست دارید غیر ریز بیاید دست رو کمر باشه و آروم آروم بیاید پایین، زانوها به هم بچسبه چپ و راست، آروم آروم خودتون رو بیارید بالا توی حرکت. و یا اینکه 2 تا دست رو مچ کنید بالای سرتون و همزمان با هم به راست و چپ حرکتش بدید. این راست و چپ رفتنه واسه اینکه تمرین خوبی براتون بشه، دستاتون رو بچسبونید به هم و اینجوری تصور کنید. من و شروع حرکت همیشه از مچه، حواستون باشه اینجوری نشه. مچ باید استارت حرکت رو بزنه. مچ که بخواد بشکنه، ببین صورت منو که رد کرد انگاری یه چیزی رو میکشم میارم میذارم این و خواستم برگردم باید حتما شکسته باشه. میام و دوباره میذارم این بر. میگم 1 و 2 3 و 4 5 و 6 7 و 8. دقت میکنید؟ این حالت رو انقدر میرم و میام آروم آروم دستا رو از هم جدا میکنم، فاصله میدم که این هماهنگی دستم بیاد و بعد همین هماهنگی رو میارم بالای سرم. بالای سرم هم تا زمانی که یه دست سر رو رد نکنه دست دیگه نمیشکنه. یه دست که شکست دست دیگه صافه. پس یه دست که شکست یه دست کاملا صافه. حالا سمت دیگه میخوام برم، دست دیگه کاملا صاف و اون یکی میشکنه. همینو پشت سر هم سعی کنید که انجام بدید. 1 و 2 3 و 4 5 و 6 7 و 8 1 و 2 3 و 4 5 و 6 و 7 و 8. خب آیا ترتیب حرکات مهمه؟ میتونید ترتیبشون رو مثل همینی که من گفتم بدید. میتونید جابجا کنید ولی حواستون باشه اگه یه حرکت بالای سر بود یکی بیاد پایین و بعدی بیاد پایین تر. همش رو توی یه خط سعی نکنید که انجام بدید و سعی کنید مسیرهای مختلف رو چطور که تو انتهای ویدیو قراره ببینید توی حرکاتتون بیارید. همه رو فعلا با پای سوزنی میریم و تو ویدیو بعدی ترکیب میکنیم اینا رو با هم دیگه. مرسی که تا اینجای ویدیو با من بودید. واسه اینکه حمایت مالی از کانال من بکنید میتونید از بخش تانکس یا دونیت هر مبلغی که دوست داشتید حمایت بکنید. ممنونم ازتون و تا ویدیو بعدی هماهنگی دست و پاهایی که یاد گرفتیم. خدا نگهدار. خب بریم که یه بار دستا رو با پای سوزنی و نهایت استپ تاچ فعلا پیاده میکنیم و روی موزیکی که سریع و ریتمیکه انجام بدیم. اگه دقت بکنید جایی از موزیک آرومه دارم آروم دستا رو حرکت میدم و از یه جایی به بعد بدنم ریتمو میگیره، شونه اضافه میشه. شونه رو حتما تو ویدیوهای بعدی قراره ببینید چی کار کنیم برای بهتر شدنش. و دامنه حرکت ها رو ببینید کوتاه‌تر میکنم، دستمو بیشتر میشکنم، دیگه اون کشیدگی نیست، به خاطر اینکه بتونم با ریتم هماهنگ کنم. مچ دستو ازش استفاده میکنم، سرعت دستو بالا میبرم، دیگه انقدر آروم نمیرقصمشون. میبینید دستام میره بالا، شکستش بیشتره، سریعتر دارم حرکت میدم، رنگین کمون رو زودتر دارم به چپ و راست حرکت میدم، جاهایی که از این ور به اون ور دارم یه جورایی مناسب موزیک اجرا میکنم. و حالا دست دامن خیلی قشنگ میشه، حتی تک دست هم میتونید انجامش بدید. چرخش رو انجام میدم، یه ویدیو مخصوص چرخش هم قراره براتون بذارم توی این 8 تا ویدیو. ببینید این دست رو هم قراره با هم کار بکنیم. فعلا 4 تا دست اولیه رو با هم کار کردیم. این دستم مثل دست نوازشه، یعنی نوازش میکنم روی دست رو. دوباره میرم رنگین کمون، تک دست حرکت رو انجام میدم. این دستایی که بالای سره خیلی راحت تو مراسم و مهمونی ها اجرا میشه، چون تو فضا داری که انجامشون بدی. که این دست ناز و اشوه، حالا من فضا هست بغلم دستو بیشتر باز میکنم، میتونم در حالت عادی خیلی کمتر بازش بکنم، دست شکسته تر باشه. و همینطور همین حرکات رو فقط با ریتم موزیک پشت سر هم دارم انجام میدم بدون هیچ برنامه‌ای. به این دارم فکر میکنم که
آفرین. دوباره من بیا با 4-5 بار تکرار پشت سر هم تغییر حرکت میدم. حالا با هم قراره یه آهنگو خیلی منظمم برقصیم. ما فقط داریم شوق بدنیمون رو روی این موزیک پیاده میکنیم، روی ریتم حرکات رو سوار میکنیم، نه طراحی داریم میکنیم نه چیزی. پس راحت بگیرید، راحت باشید، همینجوری موزیک رو بذارید و حرکاتی که یاد گرفتید رو مثل من تمرین کنید پشت سر هم. به هیچی هم فکر نکنید کی چی فکر میکنه، کی داره چجوری منو نگاه میکنه، اصلا مهم نیست. مهم حال و هوای خودته اون لحظه.